ترکید یه قطره از سقف نگات، تو انعکاس زندان تو چشات، باد زد تو پنجره ها یه جمع بزرگ انسان تو چشات، حرکت که با خیزش خشم یه تظاهرات امکان تو چشات، ارتش سرما عشق تو کش مرد یه کردستان تو چشات، تا طلوع صبح بعد به اعتراف تابی که خون خورشید و ریختن غروب قبل از زمین زد شد نهال یخ، ولی تو خاکو میخواستی واسه کشت آزادی، واسه فریاد برهنه مادر تو روی درای فولادی، مینه خشممون کرده کیچه کی توی سر یه جمع تو انفرادی، ما فریاد زدیم خفگی مرز آزادی، زندگی تنگی زن رو زمستون و تنه بی درخت بود، ننوشتیم خفگی بز رو تو کف آسفالتی که داده با سنگ، آغوش آوازه با جنگ، با بوسه عشق تولد جنین آزادی تو قنداق تفنگ، بازاره با جنگ سر گوشتای تیک که تو سفره برا، زندگی ام با چکش سود از جنازه ساختن قفل طلا، میفروشن به قیمت باج به قدرت و امنیت میل به پدر، از ترس نبود حماقت فقط احمق گونه که رو کلش هیبت تاج، به جا کشان دربار استبداد مرزها از موج خروشانه.